روز بخیر بینندگان عزیز، سرخط خبرهاست. منظورتان از استودیوی مرکزی رادیوی آزادی. یک طفل تاجیک را در روسیه بعد از 5 سال به مادر بیولوژیش برگرداندند. ساکنان کدام منطقه در تاجیکستان معاشی بلند میگیرند؟ سیل در لخش و سنگوار و هشدار مقامات از احتمال افزایش سیل بر اثر گرمای شدید و 6 سال محکوم به زندان شدن یک فعال شبکه‌های اجتماعی. تفصیلات این و خبرهای دیگر را در ادامه برنامه داریم. سیل در ناحیه سنگوار و لخش باعث موقتا بسته و خراب شدن راه‌ها شده است. بنا به اطلاع کمیته حالت‌های فوق‌العاده، روز 25 ایول بر اثر حرارت بلند هوا و آبشوی پیریخ‌ها در 250 کیلومتری شاهراه دوشنبه وحدت جیرگتال سیل آمده قسمتی از این راه را شسته است. بعد رفع عاقبت‌های سیل، حرکت ماشین‌ها در راه دوباره امکان‌پذیر شد. کمیته حالت‌های فوق‌العاده همچنین از آمدن سیل در یک جماعت وحدت خبر داده است که در نتیجه راه‌های بین دهه بسته شده است. کمیته هشدار داده است که در این گرمی‌های بی‌سابقه احتمال بالاروی سطح آب در دریاها و فرآمدن سیل و لغزش ترمه زیاد است. از ساکنان خواسته شده است سیل راه‌ها را تازه نگاه دارند. بنا به پیشگویی هواشناسان، هوای گرم در تاجیکستان روزهای 27-28 ایول هم ادامه خواهد کرد. یک زن از ناحیه واسع دعوا دارد که کارمندان میلیسا او را لطوکوب کردند. شرافت سلیمووا ساکن دهه پوشیان پایان میگوید او را 3 روز در شعبه کارهای داخلی نگه داشته بعد دخالت دادستان روز 15 ایول رها کردند. به گفته این زن، ضمن بازپرسی او با خود تلفن داشت و همین کارمندان میلیسا را به خشم آورده است. با تلفن او میخواسته است بدرفتاری نسبتش را اثبات کند. مقامات شکنجه شرافت را رد کردند. تفصیلات این قضیه را در برنامه اخباری آزادی برایتان خواهیم گفت. همچنین در این برنامه درباره سرنوشت ناگوار بیت کوین و یا پول رقمی در تاجیکستان و چند نشستی خبری نهادهای دولتی تاجیکستان گزارش ها پیشکش شما می شود. دادگاه سینای پایتخت شد روز عبداللهیف 35 ساله یک فعال در شبکه‌های اجتماعی را که با دعوت به افراطگرایی طریق اینترنت عیبدار میشد برای 6 سال روانه زندان کرد. او بعد از چند روز خارج شدنش از روسیه در تاجیکستان بازداشت شده بود. شادروز با نام عبدالله در روسیه در مصاحبه‌های ویدیویی با بلاگرها درباره مشکلات اجتماعی میگفت و از جمله وضع مهاجران را انتقاد میکرد. مقامات دادستانی و دادگاه ناحیه سینا جزئیات پرونده شادروز احراروف را شرح ندادند. پیوندان احراروف میگویند وی در مرافعه دادگاهی وکیل مدافع نداشت. شادروز احراروف قبل از خارج شدن از روسیه به مقامات ولگاگراد نامه نوشته خواهش کرده بوده است که این کار را نکنند، زیرا بازگشت به تاجیکستان برای او خطر دارد. در 2 سال اخیر 10 نفر در تاجیکستان با اتهام تندگرایی روانه زندان شدند. دادگاه روسیه یک کودک تاجیک را که پرستاریش به خانواده در این کشور سپرده شده بود بعد از 5 سال به مادر بیولوژیش برگرداند. مادر این کودک از روسیه اخراج شده بود و پدرش مهاجر غیر قانونی بود. سال 2017 بعد تولد کودک و به تاجیکستان خارج شدن مادر، مقامات روس کودک را اول به یتیمخانه و بعدا به تربیت یک خانواده ساکن محلی سپرد. علیشیر شیرینوف رئیس جمعیت تاجیکان ایرکوتسک گفت با تلاش کنسولگری تاجیکستان از نام مادر تاجیک به دادگاه شکایت بردند و پس از تلاش‌های زیاد کودک را از این خانواده پس گرفتند. قرار است کودک به تاجیکستان فرستاده شود. خانواده که طفل را تربیت کرده است از این قرار دادگاه ناراضی است. همکاران ما تلاش دارند با نزدیکان طفل تاجیک صحبت و در این باره برایتان به تفصیل نقل کنند. اگر چیزی به دست آمد در برنامه اخباری آزادی پیشنهاد خواهیم کرد. شوکت میرزیویف پرزیدنت ازبکستان در نشست بین المللی افغانستان امنیت و رشد اقتصادی که در شهر توشکند برگزار شد از طالبان دعوت کرد که رابطه‌هایشان را با تروریستان قطع کنند. با باور میرزیویف این حالت میتواند باوری را به حکومت موقت بیشتر و برای رشد استواری افغانستان زمینه گذاری کند. میرزیویف گفته است انحصار افغانستان در سطح بین المللی میتواند بحران اجتماعی را در کشور عمیق‌تر سازد. پرزیدنت ازبکستان از جامعه جهانی دعوت کرد که با مردم افغانستان همبستگی نشان دهد. کنفرانس افغانستان امنیت و رشد اقتصادی روز 25 ایول شروع شد و 26 پایان یافت. مقامات ازبکستان پیشتر گفته بودند بیش از 20 دولت و سازمان‌های خارجی در کنفرانس شرکت می‌کنند.
بنابر نشاندادی وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان، ساکنان دوشنبه به فرق از دیگر شهر و منطقه‌های کشور معاشی نسبتاً بلند می‌گیرند. در پایتخت معاش میانه بیش از 2400 سومونی بوده است. در ولایت سوخت ساکنان به حساب میانه بیش از 1500 سومونی و در بدخشان بیش از 1400 سومونی دریافت می‌کردند. کمترین معاش را ساکنان ناحیه توبه پایتخت و ولایت ختلان می‌گرفتند. در ناحیه‌های توبه معاش میانه بیش از 1300 و در منطقه جنوب 1200 سومونی معین شده است. تقسیم بندی معاش میانه ساکنان کشور در حالی است که اکثریت از ناکافی بودن معاش برای زندگی شکایت میکنند. طبق اطلاع آژانسی آمار در تاجیکستان معاش از همه کمترین را کارمندان ساحه کشاورزی و خواجگی جنگل میگیرند. با اطلاع این نهاد معاش کارمندان در این بخش ها حدود 669 سومونی است. معاش بلندترین را بر اساس تحلیل های آژانسی آمار کارمندان بخش مالیه و بانکداری میگیرند که حدود 4644 سومونی را تشکیل میدهد. امروز 27 ایول بانک ملی تاجیکستان 1000 روبل روسی را 168 سومونی و 20 درم معین کرده است. در بانک ملی قرب 1 دلار آمریکایی را 10 سومونی و 26 درم و 1 یورو را 10 سومونی و 41 درم معین کردند. این معلومات درباره قرب رسمی از آر خارجی است. در بانک های تجارتی ممکن است قرب روبل و دلار و یورو فرق کند. سپاس از شما بیننده عزیز برای همراهی. سرخط خبرها را به پایان میبریم، اما بعد 3 ساعت دیگر با خبر و گزارش های نو در برنامه اخباری آزادی به صحبت شما برمیگردیم.